سلام دوستای عزیز، به کانال ویدا کوک خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه یک نون خرمایی خوشمزه رو براتون آماده کردم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید تا ببینیم که این خوشمزه چطور درست میشه. برای شروع ما به 1/2 پیمانه خرما، 1/4 پیمانه گردو، روی خمیرم رو میپوشونم و ظرف رو به مدت 1 ساعت میذارم یک جای نسبتاً گرم تا حجمش 2 برابر بشه. توی این فاصله میریم که مواد فیلینگ رو درست بکنیم. خرماها رو هسته هاشون رو جدا کردم و همراه گردو داخل دستگاه میکسر میریزم و خوب اونها رو له میکنم تا یک حالت پیست به وجود بیاد. شما اگر از ادویه هایی مثل دارچین و هل هم خوشتون میاد میتونید حتما اضافه بکنید، چون باعث خوش عطر و خوش طعم‌تر شدنش میشه. الان فیلینگ من آماده است. از مواد به اندازه یه گلوله کوچیک بر میدارم، اون رو کف دستم گرد میکنم و داخل یک ظرف دیگه میچینم. الان 1 ساعت گذشته و خمیر ما کاملا حجمش 2 برابر شده. خمیر رو به سطح کارم منتقل میکنم و با کمک کاتر اون رو به قطعه‌های کوچیک‌تر تقسیم میکنم. یک تکه از خمیر رو بر میدارم، اون رو گرد میکنم و با کف دستم کمی اون رو پهن میکنم. یه دونه از این توپک‌های خرمایی رو بر میدارم، باز میکنم، میذارم روی خمیر، دوباره خمیر رو میبندم،
گردش میکنم و با کف دستم کمی روی اون رو فشار میدم تا دوباره پهن بشه. حالا با کمک یک چاقو روی کناره های خمیر 8 تا برش نازک میزنم. حتما دقت بکنید که این برش ها باید از مرکز به هم متصل باشن و کامل نباید اون رو کات بکنید. نونهای خرماییم رو روی سینی فر میچینم. دوباره روی اونها رو با یک دستمال میپوشونم و به مدت 15 الی 20 دقیقه میذارم استراحت بکنن. زرده تخم مرغ رو با یک قاشق غذاخوری شیر مخلوط کردم، خوب اون رو زدم و روی نونها رو باهاش براش میکنم. برای تزیین هم از کمی کنجد زرد و کنجد سیاه من استفاده میکنم که شما اگر دوست داشته باشید میتونید از تخم خشخاش هم استفاده بکنید. حالا سینی رو به مدت 30 دقیقه داخل فر با دمای 350 درجه فارنهایت میذارم تا نونها کاملا بپزن و روشون طلایی بشه. نونهای خرمایی ما آمادن. من همین الان اونها رو از فر در آوردم، به یک توری منتقل میکنم اونها رو تا کاملا خنک بشن. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه و حتما این نونهای خرمایی خوشمزه رو درست کنید و لذت ببرید. این نونها علاوه بر این که خیلی خوشمزه هستن، ساده درست میشن و سالمترن، چون که از خرما که دارای شیرینی طبیعی هست در اون استفاده شده. در پایان اگر از محتوای این کانال خوشتون میاد، خوشحال میشم که اون رو به دوستانتون معرفی بکنید و ویدیوها رو در شبکه‌های اجتماعی با دیگران به اشتراک بذارید تا بقیه هم بتونن از این مطالب مفید استفاده بکنن.